سلام بچه، حالتون چطوره؟ احسان عبداللهی هم. امروز اومدیم با قسمت 5 گیم پلی پروانه میراث نگهبانان نور. لایک کنید، سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید تا باخبر بشید از ویدیوها. کامنت بذارید، نظرتون در مورد بازی بگید. ایشالله توی ویدیوهای بعدی یه خورده تغییرات داشته باشیم. مرسی. بزن بریم. قبل اینکه بازی بکنیم من بهتون بگم که اگه ویدیوهای قبلی رو ندیدین حتما برین ببینین، چون متوجه داستان و گیم پلی و اینا نمیشید و همین خاطر حتما برید ببینید و لذت ببرید. بریم. از همینجا موندیم فکر کنم که کلاغه رفت تو غار و ما هم کلاغه رفت تو غار و ما هم باید بریم الان ببینیم که تو غار چه خبره. و یه منطقه جدید. ده 16 عدد چوب. بذار این چیزو بشکنیم، شاید یه خبر جدیدی باشه. درست شد. بریم. چقدر کثافت همه جا. این چیه اون بالا؟ اون بالا چیه؟ یا ابوالفضل. نه خدایا من، این دیگه چیه؟ ناری یا شهر بیچاره، زیاد تلاش نکنی، دیگه مهمونی تموم. سرکشی شما رو دیگه نمیشه تحمل کرد. یا باید مثل همه شهرهای دیگه بشه. اون روز هیچ وقت نمیرسه. ساکت شو، نمیخوام صداتو بشنفم. گیر کردیم. خزگول. گیر افتادم. همین چجوری بریم اون بر؟ چیکار کنیم؟ چجوری باید بریم؟ راه وا شد. مردیم. خب بذار سریع برگردیم ادامه بدیم. بذار تموم بشه. بعد افتادم. بزن. مردیم. فادیا پسرم، چه بلایی سر خودت آوردی؟ نه تو باید استراحت کنی پسرم. بدجوری منو ترسوندی. من شکست خوردم. خب تو الان تجربه یه شکست رو داری
و این میتونه پیروز میدونت کنه. تو زمین چونه برای مزاحم. الان برمیگردم. عجله کن. کمک به محمد. هدف چیه؟ پوگره. اگه من اشتباه نمی کردم تو این درد سر نمی افتادم. تو به ناریا خیلی خدمت کردی. بی انصافی زحمات تو نادیده بگیریم. حالا هم که به جمع ما برگشتی جای خوشحالی داره. اون هیولا چی؟ فادیا دیده اون چقدر خطرناکه. این موضوع رو باید رائد بگی. اون راه چاره رو میدونه. من از پیش رائد میام. اون اینو داد تا به فادیا بدم. بفرمایید. شاید راه شکست دادن اون خستک همین باشه. از روی نقشه باید یه فلاخن بسازم، اما نخ و چرم لازمه. مادر جان، تهیه نخو به من بسپار. برات میارم بنای یاد بود. چرمم میتونی از عمه پاترا بگیری. پس من میرم چرمو بگیرم. پیش پاترا برو. از این ور بریم. سلام فادیا. سلام عمه پاترا. چند تیکه چرم لازم دارم تا فلاخن بسازم. ما اینجا چرم زیاد داریم. بیا. اینقدر کافیه؟ عالیه، خیلی ممنونم عمه پاترا. امیدوارم ازش فلاخن خوبی بسازی. به بنای یاد بود برو. اینه بنا. از این ورات میرفتیم. درست داریم میدیم. سلام، انگار بد موقعی اومده. سلام. نه مادر جان، مدتی بود سر مزار شوهر و پسرم نیومده بودم. این اوضاعی که پیش اومد خیلی منو به یاد جنگ حران انداخت. درسته که ما اون زمان نبودیم، ولی امروز نمیذاریم ناریا شکست کنه. مطمئن باشی. میدونی عزیزم، شجاعت تو منو یاد پسرم میندازه. واقعا؟ اما پسر شما خیلی شجاعتر از من بود. تو توی اتفاقایی که افتاد خیلی خوب اراده خودتو نشون دادی. شما اینجایی؟ حالا دیگه نخ و چرمو گرفتی و میتونی فلاخنو بسازی. خب دوباره شروع شد. مواد مختلف میتوانند در کنار هم قرار گیرند. تموم شد. پارچه اینجا تموم شد. فلاخن اینجا میکاریمش. ادامه میدیم. وقتشه که به کوهستان بری و اون هیولا رو از بین ببری. برو بریم کوهستان. کلاغ را دنبال کن. با این میتوانید فلاخن را نشانه بگیرید.
بازارهای بزرگ فروش محصولات تکلیس در سراسر جهان رونق اشتباه آمدی. خب چیز خاصی نمیخوایم فعلا. همین یه دونه فلاخ هم باید بزنیم. نخورد. شهر نریه همچنان در تصرف رائده. چیکار کنیم؟ ردشین میپره. بشین دیگه آنشن. شهر نریه همچنان در تصرف. چیو بزنم؟ خب بچه ها اینم از قسمت 5 گیم پلی بازی پروانه. مرسی که تا اینجا بازی همراهمون بودید. حمایت فراموش نشه، لایک، سابسکرایب، کامنت بذارید، حتما زنگوله هم بزنین که متوجه گذاشتن و آپلود ویدیوهای ما بشین. خیلی دوستتون دارم. مرسی، خدا نگهدار.